قبل از انجام آنژیوپلاستی، فنر گذاشتن، عمل قلب باز و کلاً گرفتگی رگ‌ها این نسخه بسیار مجرب و تجربه شده را انجام بده. در صورتی که نتیجه نگرفتی از روش‌های جدید استفاده کن. سلام، فرشته اسفیدانی هستم، پژوهشگر و مشاور بین‌المللی سبک زندگی سالم. در اصل تجمع پلاکت ها، رسوب پلاکت ها عامل گرفتگی رگ ها هست که ممکنه هر قسمت از بدن پیش بیاد. وقتی هم که گفته میشه پلاکت یعنی رسوب کلسیم، پروتئین حیوانی، چربی، کلسترول LDL و خیلی از موارد دیگه که این پلاکت ها متاسفانه وقتی که رسوب پیدا میکنن رگ و باریکترش میکنن و هیچ علامتی هم در ابتدا نداره. یعنی تا زمانی که کاملا درگیری جدی نشده باشه علامت خاصی نداره و زمانی فرد متوجه میشه که ممکنه منجر به سکته قلبی و یا سکته مغزی بشه. پلاکت ها وقتی که رسوب پیدا میکنن باعث سفتی و سختی شریان ها میشن. باز یک معضل بعدی هست، یا اینکه ممکنه یه تیکه از این پلاکت کنده بشه، تو جریان خون راه بره و هر جا که انسدادی به وجود بیاره مانع عبور خون بشه و بعد هم حملات قلبی، سکته مغزی و مشکلات خیلی سختی که برای فرد به وجود میاره. روز به روز تعداد تخت‌های بیمارستان‌ها افزایش پیدا میکنه. خدمات درمانی، کلینیک‌های درمانی روز به روز در حال افزایش هستن. اصلا ماجرا اینه ما چی کار کنیم کار به اینجا نرسه که بعد بخوایم تصمیم بگیریم از راهکارهای طبیعی استفاده کنیم یا اینکه عمل قلب باز انجام بدیم. حالا غیر از هزینه هاش هم اگه بخوایم در نظر بگیریم، یه فردی که عمل قلب باز انجام میده هیچ وقت اون آدم سابق نمیشه و اون کارایی و کیفیتی که زندگیش داشته رو نمیتونه انجام بده. اما در حالی که اگه ما یاد بگیریم، به دیگران آموزش بدیم و هر آنچه که تجربه داریم در اختیار دیگران بذاریم و همکاری داشته باشن تمام ارگان ها با هم دیگه، این امکان پذیر هست که ما هزینه ها رو بیاریم پایین تر و رو لایف استایل عزیزان کار کنیم که با تغییر در لایف استایلمون اصلا کار به اینجاها نمیرسه. زندگی افراد خیلی با کیفیت تر از این حرفا میشه. حقیقتا متأثر میشیم وقتی میبینیم افراد هم هزینه میکنه، خیلی این ورور میدوه، خیلی هزینه های گرون و زیادی انجام میده، اما متاسفانه درمانی هم اتفاق نمیفته و ناامید به زندگیشون ادامه میدن و گاهی وقتا دیگه اسیر اون بیماری میشه و دیگه کلا رها میکنه، میگه هرچی پیش آمد، در حالی که میشه با تغییر در لایف استایلمون حتی اگه بیماری هم اتفاق افتاد با استفاده از راهکارهای طبیعی بیماری ها رو درمان کنیم. اینجا از یک نسخه میخوام براتون بگم که 15 ساله ما از این نسخه درمانی داریم استفاده میکنیم. هر جا تو بدن گرفتگی داره ما این نسخه رو بهشون پیشنهاد میدیم، چون این گرفتگی ها چند تا دلیل بیشتر نداره. خب یکیش رسوب پلاکت ها هست. یه وقتی هم هست که از برخی کمبود ویتامین ها هست، چون برخی ویتامین ها هم وقتی که تو بدن کم باشه منجر به رسوب پلاکت ها میشه که دلایلش مهمه. تو این قسمت میخوام براتون توضیح بدم. کمبود ویتامین K1 و ویتامین K2 بسیار مهم هست که منجر به این میشه پیشگیری میکنه از تجمع پلاکت ها. خب ویتامین K1 به مقدار کافی در سبزیجاتی که برگ سبز هستن وجود داره، اما ویتامین K2 در اثر فعالیت میکروارگانیسم ها به وجود میاد، همون باکتری های مفیدی که به بدن انسان ها خدمت میکنن. باکتری های مفید متاسفانه در حال حاضر به خاطر رژیم غذایی که افراد دارن این باکتری ها به میزان کافی در روده ما وجود نداره. دلیلش هم مشخصه، چون آنتی بیوتیک به وفور داره استفاده میشه. مواد غذایی که حاوی آنتی بیوتیک هستن مثل استفاده از مرغ ها بهشون آنتی بیوتیک تزریق میشه تا بدنشون دچار عفونت نشه. وقتی با کوچکترین بیماری ما سراغ آنتی بیوتیک میریم، مواد غذایی که حاوی آنتی بیوتیک هستن استفاده میکنیم، این باکتری های مفید که خدمت میکنن به ما از بین میرن. میخوام بگم در اثر فعالیت باکتری های مفید هستن که ویتامین K1 تبدیل میشه به ویتامین K2 و اثرات درمانی و پیشگیری از بیماری های فوق العاده ای داره.
چرا پلاکت ها تجمع پیدا میکنن؟ اگه روغن های مصرفیتون رو دارین از سوپرمارکت ها تهیه میکنین، این بیماری به راحتی برای هر فردی پیش میاد. اگه اولین بار هست که دارین ویدیوی ما رو میبینید، ویدیوی کشنده تر از شکر رو حتما ببینید. به اندازه کافی راجع به روغن ها اونجا براتون توضیح دادیم که هر فردی با دیدن این ویدیو کاملا توجیه میشه که روغن های سالم و خوراکی استفاده کنه. افرادی که خاطر جمع هستیم و میدونیم روغنی که دارن تولید میکنن روغن های گیاهی و حیوانی سالم هستن، ازشون خریداری کنیم. این ارزشش رو داره. ما هر چقدر هزینه کنیم برای روغن‌های سالم ضرر نکردیم. شما یک سرانگشتی حساب کنید عمل قلب باز قیمتش چنده در دنیا. حتی اگر رایگان هم باشه، شاید ممکنه بعضی از کشورها مردمشون کاملا بیمه باشن و این عملها کاملا رایگان باشه، اما باز هم نمیارزه، چون دیگه اون فرد سابق نخواهد شد. حالا این نسخه چی هست؟ که فشار خون پایین میاره، قند خون به راحتی کنترل میکنه، چربی خون رو به راحتی از بین میبره. حتی عزیزانی که کبد چرب دارن میتونن ازش استفاده کنن، یا دوستانی که ممنوعات خور بودن و سالها روغنهای ناسالم استفاده کردن و ظاهرا هیچ مشکلی ندارن، حتما از این نسخه بهره ببرن. ما خودمون با اینکه مشکلی نداریم در سال 1-2 بار سعی میکنیم این نسخه رو اجرایی کنیم، چون یک رسوب زداست، یک پاک کننده است و برای تمامی افراد مفید هست. گرچه یک ملاحظاتی داره برای برخی از افراد که در ادامه این ویدیو حتما براتون میگم. خب چه افرادی نمیتونن این نسخه رو استفاده کنن؟ البته میتونن استفاده کنن، اما قبلش باید یه سری اقداماتی رو انجام بدن. عزیزانی که دچار زخمای گوارشی هستن نمیتونن این نسخه رو انجام بدن. اول باید راهکارهای درمان زخم رودشون یا اگه معدهشون زخم داره برطرف کنن و بعد از این نسخه استفاده کنن، که شما میتونید ویدیوی مربوط به اینو لینکش رو براتون میذارن که مربوط به دستگاه گوارش میشه که چه اقداماتی میتونین برای زخمای گوارشیتون انجام بدین. تو این ویدیو هست و بعد از خوب شدن کامل این نسخه رو اجرایی کنید. برای اینکه کاملا این نسخه براتون درمانش جا بیفته، از تجربه میخوام براتون بگم. سالها پیش یه آقایی پیش ما اومدن که حدود 70-80 سال سن داشتن و بسیار ناامید بودن. ایشون پزشکشون گفته بودن بدن شما ظرفیت عمل قلب بازو نداره، رگ‌های قلبتون گرفته. در این شرایط کنونی ممکنه که 1-2 سال زنده باشید، اما اگه عملتون کنیم مشخص نیست چه اتفاقی براتون پیش بیاد. اینی که بهشون پیشنهاد میدن عمل نکنن. ایشون وقتی جای ما تشریف آوردن شرایط نرمالی نداشتن. ما بهشون پیشنهاد کردیم از رژیم گیاهخواری استفاده کنن. حتی من بهشون خام گیاهخواری هم پیشنهاد ندادم، به خاطر اینکه ضعف جسمانی شدید داشتن. میدونین که خام گیاهخواری خیلی متفاوته با گیاهخواری. گیاهخواری شما میتونید از غذاهای پخته، انواع غذاهای پخته استفاده کنی، اما این غذاها هیچ گوشتی داخلش پخته نشده. غذاها رو آب پز کنید، بخار پز کنید و یک وعده هم سالاد مخصوص استفاده کنید. در وعده صبحانه حتما از انجیر و زیتون استفاده کنید و شربت عسل. یعنی من بهشون پیشنهاد دادم در وعده صبحانه فقط انجیر و زیتون استفاده کنن و شربت عسل. وعده نهارشون غذاهای بخارپز، آبپز و بدون گوشت پخته باشه و وعده شامشون هر روز سالاد مخصوص باشه یا میوه های رنده شده به اضافه عسل و گلاب. دقیقاً نسخه رو دارم بهتون میگم، یعنی کسانی که این مشکل دارن با استفاده از این نسخه میتونن خودشون رو درمان کنن. و فرمولی که در ادامه بهتون میگیم صبح و شب بعد از نهار و شامشون بهشون گفتیم استفاده کنن. و جالب اینجاست بعد از گذشته چند ماه سلامتیشون رو کامل به دست آوردن. خیلی تشکر کردن، خیلی خوشحال بودن و بیماران خیلی زیادی رو سمت ما سوق دادن که از این روش‌های درمانی استفاده کنن. دوستان، روغن زیتون در بحث گرفتگی ها بسیار بسیار مهمه. کسی که این مشکل داره، دچار گرفتگی رگ ها هست،
فقط و فقط میتونه از روغن زیتون استفاده کنه. توجه داشته باشین که روغن زیتونتون روغن زیتون بکر باشه. یه علامت داره روغن زیتون بکر. شما وقتی که روغن زیتون بکر رو داخل یخچال میذارید، بعد از گذشت تقریبا چند هفته شروع میکنه به رس بستن و کدر میشه، یعنی به سرما و گرما واکنش نشون میده. این روغن زیتون فوق‌العاده‌ای هست. غذاهاتون باید با این روغن باشه. موقع خواب حتما باید یه قاشق از این روغن استفاده کنید. باز هم از یک ترکیب میخوام براتون بگم. این مثل یه پروبیوتیک برای بدن شما میمونه و باکتری های مفید رو در دستگاه گوارش فعال میکنه، رگ‌ها رو نرم و ارتجاعی میکنه و خیلی اثرات درمانی خوبی داره. 4 قاشق روغن زیتون، 2 قاشق عسل و 1 قاشق سرکه سیب طبیعی رو با هم میکسش کنید و قبل از خواب 1 قاشق ازش میل کنید. بریم با هم درست کنیم نسخه سیر لیمو. زنگوله رو فعال کن به محض اینکه ویدیو گذاشته بشه بهتون اطلاع رسانی بشه. ما سبک ساده‌ای برای درمان بیماری ها داریم. ما رو سابسکرایب کنید و ویدیوهای ما رو ببینید.